دوستان عزیزم سلام، وقتتون بخیر، امیدوارم که خوب باشید. من زهره هستم با برنامه English Now از مجموعه برنامه های نوتبوک شبکه تلویزیونی AMG در خدمت شما عزیزان. خب دوستان، طبق روال هر دوشنبه در خدمت شما هستیم با برنامه دیگه ای از آموزش زبان انگلیسی با محوریت قرار دادن موضوعات مربوط به ساختار و زمانهای زبان انگلیسی. این جلسه جلسه 16 ما هست و اگر در خاطر داشته باشید جلسه پیش ما راجع به یک ساختار متفاوت صحبت کردیم. تا به حال هر چه زمان خوندیم در این درسایی که با هم داشتیم در حقیقت در ساختار معلوم و در ساختار اکتیو وایس بودن. جلسه پیش راجع به پسیو وایس یا ساختار مجهول با هم صحبت کردیم. این جلسه قرار هست موضوع جلسه پیش رو ادامه بدیم، به همین خاطر خیلی مهم هست که مطالب جلسه پیش رو یک بار دیگه مشاهده بکنید و اگر اون درس رو از دست دادید و نتونستید ببینید حتما به وبسایت ما به آدرس amgtelevision.com مراجعه بکنید و اون درس رو ببینید، یادداشت بردارید و بعد این درس رو هم که حتما گوش خواهید داد، برای اینکه این دو درس یک موضوع رو پیگیری میکنن. در ابتدای برنامه جا داره از اسپانسر محترم برنامه‌مون ماهنامه فرهنگی خردمند تشکر بکنم. خب دوستان، طبق روال هر دوشنبه و طبق روال هر برنامه، همونطور که حتما به یاد دارید، ما هر جلسه رو با یک جمله اینسپیریشنال شروع می‌کنیم. اگر اجازه بدین اسلاید های این برنامه رو نگاه بکنیم و جمله‌ای که این جلسه براتون آماده شده رو با هم ببینیم. خب جمله بسیار ساده‌ای هست، محتوای زیبایی داشته، به این خاطر برای شما انتخاب شده، اگرچه خیلی رابطه مستقیم با درسی که ما امروز میخواییم کاور بکنیم نداره، ولی یک جمله کاندیشناله که ما در جلسات پیش راجع بهش صحبت کردیم. If you want to make everyone happy, don't be a leader, sell ice cream. خب مشاهده میکنید که یک جمله کاندیشنال هست، از دو قسمت تشکیل شده. جمله اول بخش کاندیشنال یا بخش شرطیمون هست، بعد کاما رو داریم چون با بخش شرطی شروع کردیم و بعد بخش اصلی یا جواب شرط رو داریم، که اگر خاطرتون باشه یکی از حالتهای شرطی نوع اول این بود که شما جمله امری داشته باشین در جواب شرط. در اینجا هم یک جمله امری داریم در جواب شرط، چون فعل بدون فاعل اومده. If you want to make everyone happy، خب معنیش خیلی ساده است، شما خودتون میتونید ترجمه بکنید در حال حاضر. اگر که میخوای همه رو خوشحال بکنی و یا همه رو راضی نگه داری، don't be a leader، یک رهبر نشو، یک کسی که یک گروهی رو هدایت میکنه نشو. sell ice cream، بستنی بفروش. یعنی اینکه محتوای این جمله به این معنا هستش که آدم هیچ وقت نمیتونه همه رو راضی نگه داره، به خصوص اگه در پوزیشن های مهمی مثل مثلا رهبری گروه قرار داده شده باشه و کارهای ساده‌ای مثل مثلا حالا فروختن یا آیس کریم همه رو میتونه خوشحال بکنه، ولی نه لیدر بودن. پس یه جمله کاندیشنال بود، همه اجزای جملات کاندیشنال رو هم داشت و چون با عبارت شرطی هم شروع شده بود، در نتیجه کاما هم الزامی بود که در جمله وجود داشته باشه. خب قبل از اینکه اسلاید های این جلسه رو نگاهی بیاندازیم، اجازه بدید من یک خلاصه وار راجع به جلسه پیش با شما صحبت بکنم. احیانا اگر موفق نشدید جلسه پیش رو درس ما رو گوش بدید، ما در جلسه گذشته راجع به جملات مجهول صحبت کردیم، جملاتی که فاعل ندارند و یا فاعل در اونها مهم نیست، یعنی مفعول اون چیزی که عمل برش واقع میشه و همچنین عملی که اتفاق میفته مهمتر از کننده کار هست. در این نوع مثال ها ما از جملات مجهول استفاده میکنیم، به این شکل که فاعل حذف میشه، مفعول در اول جمله قرار داده میشه به عنوان فاعل جدید و فعل ما با فاعل جدید تطبیق داده میشه، و اگر بخوایم میتونیم فاعل رو، یعنی اون فاعل قدیمی رو، با پرپوزیشن بای در آخر جمله یادداشت بکنیم و بیاریم اگر اون فاعل مهم باشه. در غیر این صورت میتونه حذف بشه. اوکی؟
این کلیت جملات مجهول بود، به اضافه اینکه جملات مجهول فرمولی که داشتن در حقیقت فعل to be به اضافه past participle یا فرم سوم فعل اصلی جمله بود. اوکی؟ پس فعل to be در زمان مناسب به اضافه اسم مفعول یا past participle فعل اصلی. اوکی؟ این میشه فرمول کلی جملات مجهول. اما فعل to be در زمانهای مختلف صرف میشه و ما زمانهای مختلف رو میتونیم در ساختار پسیو بنویسیم. اوکی؟ این خلاصه تمام آن چیزی بود که ما جلسه پیش راجبش صحبت کردیم. خیلی کوتاه جلسه پیش راجب زمانهای مختلف هم حرف زدیم و تقریبا مثالهایی از هر زمان دیدیم. خب این جلسه میخوایم بیشتر مثال ها رو ببینیم، به اضافه اینکه با جملاتی که دو مفعول دارن آشنا بشیم و ببینیم اگر جمله دو مفعول باشه چطور میشه پسیوش کرد یا مجهولش کرد. خب در جدولی که براتون آماده شده شما میتونید زمانهای مختلف رو ببینید. ما دیگه فرمول رو براتون ننوشتیم، فقط یک مثال از جمله معلوم و یک مثال از جمله مجهول، همون جمله معلوم به مجهول تبدیل شده براتون آوردیم. اگر که میخواید فرمول رو هم ببینید میتونید به درس جلسه پیش ما نگاهی بیندازید. البته من فرمول رو خیلی گذرا براتون اشاره خواهم کرد اینجا. خب ساده ترین زمانی که داریم زمان حال ساده هستش. اگر در خاطر داشته باشین در زمان حال ساده فرمول این هستش که فعل to be حالت am, is و are-ش استفاده میشه، هر کدوم که با فاعل جدید منطبق باشه. پس جمله شبیه someone injures the man، someone injures the man یعنی کسی اون مرد رو مجروح کرد، برای اینکه به پسیو تبدیل بشه چون حال ساده است باید از am, is, are استفاده بکنیم و چون فاعل جدیدمون که مفعول جمله قبلیه the man هست ما باید از is استفاده بکنیم، پس حالت مجهولش میشه the man is injured، یعنی اون مرد مجروح شده، اون مرد شناخته شده. اوکی؟ اگر بخوام فاعل رو بیارم فاعل رو با preposition by در آخر جمله یادداشت میکنم، the man is injured by someone، یعنی اون مرد توسط شخصی مجروح شده. این حالت حال ساده هست. اما حال استمراری، اگر در خاطر داشته باشید گفتیم که در زمانهای استمراری مثلا حال استمراری فقط کافیه شما being رو بین to be و فعل PP قرار بدید، در اون صورت استمراری خواهید داشت، چه حال استمراری چه گذشته استمراری. نگاه بفرمایید مثال رو. Someone is injuring the man، یعنی یک کسی داره اون مرد رو مجروح میکنه، اون اتفاق داره الان میفته. حالا پسیوش یا مجهولش میشه مفعول میاد اول جمله، the man میاد اول جمله. حالا فعل رو میخوایم تبدیل بکنیم، حال استمراری حال هستش، پس باید باز از am, is و یا are استفاده بکنم. اون چیزی که با این فاعل جدید منطبقه فعل is هست. The man is، بعد باید being رو اضافه بکنم که بین to be و اسم مفعول قرار بیاد و بعدم اسم مفعول رو می نویسم. The man is being injured by someone. اگر الان ملاحظه بفرمایید جمله اول رو که در حال ساده بود و این جمله رو که حال استمراری هست، ملاحظه می فرمایید که فقط یک تفاوت کوچک در استفاده از being دارن و اگر نه فرق دیگه ای ندارن. پس شما کافیه یک being اضافه بکنید و در اون صورت جمله مجهول رو در حالت استمراری خواهید داشت. یعنی اون مرد در حال مجروح شدنه توسط یک شخصی. اوکی؟ اما حال کامل. جمله معلوم این هست. Someone has injured the man. یعنی یه شخصی اون مرد رو مجروح کرده است. Present perfect have و has به اضافه past participle. در حالت present perfect هم خیلی آسونه پسیو کردن. کافیه شما been رو بین دو قسمت فعل قرار بدید. به این شکل که داریم مفعول رو اول جمله می نویسیم the man، بعد has رو می نویسم چون has تطابق داره با the man و بعد been رو بین همون has و اسم مفعول می گذارم. The man has been injured by someone. یعنی اون مرد توسط یک کسی زخمی شده، مجروح شده، شده است. اوکی؟ اما گذشته ساده. Someone injured the man.
کسی اون مرد رو مجروح کرد، زخمی کرد. باز هم مفعول در اول جمله قرار داده میشه، the man، اما فرمول to be بود به اضافه past participle. در حالت گذشته، گذشته فعل to be یا was هست یا were. was در اینجا درسته، چون was هستش که منطبق هست با سابجکت جدیدمون که مفعول جمله قبلیه. The man was injured by someone. یعنی مرد توسط شخصی مجروح شد. اوکی؟ پس گذشته ساده مثل حال ساده اصلا چیز پیچیده ای نیست، فقط is تبدیل شده به was و فرمول همونه، to be به اضافه past participle. اما گذشته استمراری، جمله اصلی someone was injuring the man، یعنی شخصی داشت اون مرد رو مجروح میکرد. گذشته استمراری هم شبیه حال استمراریه، یعنی شما کافیه گذشته ساده رو نگاه بکنید و یه being بین دو قسمت گذشته ساده قرار بدید. اوکی؟ گذشته سادهمون بود the man was injured by someone. گذشته استمراری میشه the man was being injured by someone. یعنی اون مرد توسط شخصی داشت زخمی میشد، مجروح میشد. اوکی؟ پس این نمونه مثالی هستش از همون فرمولی که جلسه پیش خدمتون ارائه شد برای تبدیل جملات معلوم به جملات مجهول. تا به حال زمانهای حال ساده رو دیدیم، حال استمراری، present perfect، حال کامل، گذشته ساده و گذشته استمراری. اما ما زمانهای بیشتری رو با هم مطالعه کردیم مثل گذشته کامل. خب اما فرمول گذشته کامل اگه در خاطر داشته باشید had به اضافه past participle بود. پس جمله مجهولمون شبیه این خواهد بود. Someone had injured the man. یعنی کسی، شخصی اون مرد رو مجروح کرده بود. حالت مجهولش خیلی ساده است. مفعول میاد اول جمله مجددن. The man میشه فاعل جدید. و باید ما باز هم فعل رو تطبیق بدیم، فعل کمکی رو با فاعل جدید. اما در این زمان کار خیلی ساده است، برای اینکه فقط had در همه شخص‌ها از همون had استفاده میشه، عوض نمیشه مثل present perfect. اوکی؟ به همین خاطر the man had و کافیه فقط been رو بین دو قسمت فعل قرار بدیم مثل present perfect. فقط تفاوتش اینه که اینجا had داریم و اونجا have یا has داشتیم. اوکی؟ پس the man had been injured by someone. اون مرد توسط شخصی مجروح شده بود. این از گذشته کامل. اوکی؟ اما زمانی دیگری که با هم خوندیم زمانهای مربوط به آینده بود. مثلا آینده ساده با will. Someone will injure the man. شخصی مرد رو مجروح خواهد کرد. Will injure. Will اگر در خاطر داشته باشید یک فعل مودال هست. و من خدمتتون عرض کردم که تمامی افعال مودال به یک شکل مجهول میشن. فعل مودال به اضافه خود کلمه be به اضافه past participle. پس مجهول این جمله خواهد بود the man will be injured by someone. یعنی اون مرد توسط شخصی مجروح خواهد شد. حالا به جای will هر مودال ورب دیگه هم که داشتیم can, could, may, might, shall, should, have to, has to, had to, ought to فرقی نمی کرد. فرمول همین بود. اوکی؟ اما آینده ساده با going to. going to به معنی قصد و نیت انجام کاری رو داشتن. Someone is going to injure the man. یعنی کسی قصد داره، نیت داره اون مرد رو مجروح بکنه. The man is going to be injured by someone. going to هم مثل افعال مودال باش برخورد میشه. یعنی ما going to رو مینویسیم، بعد کلمه be رو مینویسیم و بعد past participle فعل اصلی رو مینویسیم. اوکی؟ اما جملات شرطی که ما مطالعه کردیم و سه نوع جمله شرطی رو با هم دیگه دیدیم، در اینجا من دو نوعش رو براتون آوردم. چون که نوع اول و نوع دوم هر دو مودال ورب هستن، فقط یکیشون رو براتون نوشتم. اما نوع سوم رو براتون کامل آوردیم در اینجا. با هم نگاهی بندازه به نوع اول که با نوع دوم شبیه، فقط مودال وربشون تغییر میکنه. If they arrive, someone will injure the man. این شبیه همون آینده ساده است. If they arrive قسمت اول که اصلا تغییر نمیکنه چون
فعل مجهول پذیر نیست چون مفعول نداره. The man will be injured by someone. پس در جملات مجهول هم فقط اون بخشی از جمله که مفعول داره قابل تبدیل شدن به ساختار مجهول در جملات شرطی. اگه جمله شرطی نوع دوم هم بود، یعنی اگر بود If they arrived, someone would injure the man، حالت مجهولش می شد If they arrived, the man would be injured by someone. Okay؟ اما جملات شرطی نوع سوم، اگه فرمولش رو خاطرتون نیست نگاه بفرمایید به مثال If they had arrived, someone would have injured the man. در یک طرف past perfect رو داریم، در طرف دیگه would به اضافه have به اضافه injured. یعنی انگار ما would رو داریم به اضافه present perfect. و همون فرمی که present perfect رو مجهول میکردیم، اینجا هم همون کار میکنیم. یعنی been رو بین دو قسمت فعل present perfect قرار میدیم. در حقیقت فرمول مجهول جملات شرطی نوع سوم به این شکل خواهد بود که If they had arrived, the man would have been injured by someone. Okay? پس ما would رو جدا کردیم، دیدیم زمانمون present perfecte و درست شبیه جملات present perfect باش رفتار کردیم. یعنی یک been رو اضافه کردیم بین دو قسمت فعلمون که در حقیقت have بود به اضافه PP یا past participle فعل اصلی، و اون have همیشه ثابته چون بعد از would اومده. اگر از جملات از درس مربوط به جملات شرطی در خاطر داشته باشید. Alright. اما ساختن جملات مجهول از جملات معلومی که دو مفعول دارن. دوستان من خدمتون عرض کردم که برای ساخت جملات مجهول ما احتیاج به مفعول داریم. اما هستن جملاتی در زبان انگلیسی که نه تنها یک مفعول دارن که دو مفعول دارن. یک مفعولشون مفعول مستقیمه و یکی دیگه هم مفعول غیر مستقیم. در جمله هایی که دو مفعول دارن، هر یک از این مفعول ها میتونه به عنوان فاعل جمله انتخاب بشه. یعنی اگر شما جمله داشته باشید، جمله معلومی داشته باشید که دو مفعول داشته باشه، میتونید دو ساختار مجهول ازش بسازید. اما با هم نگاهی بندازیم به این جدول و ببینیم یک مثال از فعلی که دو مفعولی هستش. حالت معلوم جمله فعلمون give هست. فعل give میتونه دو مجهولی باشه، چون من میتونم بگم چیزی را به کسی دادم. چیزی را اون وقت میشه مفعول مستقیمم، به کسی میشه مفعول غیر مستقیم چون با preposition میاد. جمله در حالت معلوم هست Someone has given first aid to him. یعنی یک نفر کمک های اولیه به اون شخص داده. جمله هم در present perfect نوشته شده. یعنی برای مجهول کردنش، پسیو کردنش، کافیه یک been بین has و given قرار بگیره. اما حالت مجهول، یک بار مفعول غیر مستقیم تبدیل شده به فاعل و جمله مجهول با اون ساخته شده. یعنی him اومده اول جمله، شده he چون در اینجا فاعل شده. و بعد فعل رو به صورت پسیو نوشتیم که شده he has been given first aid سر جای خودش first aid by someone. اگر بخوایم میتونیم فاعل قدیم رو با preposition by در آخر جمله اضافه بکنیم. اما در حالت دوم، در جمله مجهول دوم، مفعول مستقیم شده فاعل ما. First aid has been given to him by someone. معنی جمله اولین هستش که کسی به او first aid داده یا به او first aid به او کمک های اولیه داده شده توسط شخصی. و معنی جمله دوم کمک های اولیه به او داده شده توسط شخصی. خیلی تفاوت جزئی هستش در زبان فارسی وقتی برمیگردونیم به زبان فارسی، ولی در زبان انگلیسی دو تا ساختار متفاوته که در حقیقت به ما دو جمله مجهول مختلف میده. یک بار با فعل معلوم و یک بار هم با معذرت میخوام یک بار با مفعول مستقیم و یک بار با مفعول در حقیقت با preposition دار یا مفعول غیر مستقیم. اما ضمایر فاعلی و مفعولی، من یه اشاره کوچکی تو همین اسلاید بهتون کردم راجع به این ضمایر فاعلی و مفعولی. زمان ساختن یک جمله مجهول از جمله معلوم باید به ضمایر جمله توجه زیادی بکنیم. ضمیر مفعولی که در جایگاه فاعل قرار داده میشه، ضمایر مفعولی مثل می
you, him, her, it, us, you و them. اینها ضمایر مفعولیمون هستن. ضمایر مفعولی وقتی در جایگاه فاعل قرار داده میشن دیگه نباید به صورت ضمیر مفعولی نوشته بشن، باید به شکل ضمیر فاعلی نوشته بشن. در صورتی که جمله چند ضمیر مفعولی داشت، تنها اون ضمیری که در جایگاه فاعل قرار گرفته به صورت فاعل آورده میشه و بقیه همونطور که هستن باقی میمونن، مثل مثالی که در اسلاید قبل دیدیم. اما باز هم مثالی زیادتری براتون آماده شده که برای هر کدوم از ضمایر مفعولی میتونید ببینید که چطور به ضمیر فاعلی تبدیل شده. جدول رو نگاه بفهمید دوستان. مثلا He hit me with his car. یعنی اون با ماشینش به من زد. Hit. زدن. برخورد کردن. Me الان در حقیقت مفعول مستقیم ما هست. ضمیر مفعولی مونه. اما اگه بخوام جمله مجهول باش بسازم، این ضمیر مفعولی رو اول باید تبدیل بکنم به ضمیر فاعلی، چون قرار جای فاعل بشینه، و بعد جمله مجهول رو بسازم. پس می تبدیل میشه به I و بعد جمله مجهول میشه I was hit by his car. مثال دوم He hit you with his car. You ضمیر مفعولی و فاعلش یکیه. پس You were hit by his car. مثال بعدی Her. He hit her with his car. Her ضمیر مفعولی برای ضمیر فاعلی she هست. پس جمله مجهول میشه She was hit by his car. He hit him with his car. Him ضمیر مفعولی he هست. پس جمله مجهول اینطور میشه که He was hit by his car. اما it. He hit it with his car. It هم مثل you ضمیر فاعلی و مفعولیش یکیه. فرقی نمی کنه. It was hit by his car. اما us. He hit us with his car. Us ضمیر مفعولی we هست. پس ما باید از we استفاده بکنیم در جمله مجهول. We were hit by his car. و در نهایت He hit them with his car. Them ضمیر مفعولی they هست. They were hit by his car. Okay? پس هر وقت میخواییم جمله مجهول بسازیم، علاوه بر تغییراتی که روی فعل میاریم، باید دقت کنیم وقتی که مفعول ما ضمیر هست، باید ضمیر مفعولی به ضمیر فاعلی تبدیل بشه. اما فقط این اتفاق برای اون ضمیری میفته که قراره که مجهول بشه و بیاد اول جمله مجهول قرار بگیره. اگه ضمایر دیگه ای داشتیم، اونها تکون نمیخورن و به اونها اصلا دست نمیزنیم. خب اگر خاطرتون باشه، من جلسه پیشم خدمتتون عرض کردم و این جلسه هم اشاره کردم برای ساخت جملات مجهول به افعالی احتیاج داریم که اون افعال مفعول داشته باشن. و اگه مفعول وجود نداشته باشه، اساساً امکان ساخت جمله مجهول وجود نداره. اما یه نوع ساخت جمله مجهول داریم بدون داشتن مفعول. با هم دیگه ببینیم این اسلاید رو که توضیح میده چطور میتونیم جمله مجهول بسازیم وقتی که فعل متعدی نداریم، یعنی مفعول نداریم. افعال مرتبط با تفکر و صحبت کردن معمولاً بدون مفعول استفاده میشن، چرا که اونها میتونن یک عبارت مستقل رو بسازن. برای تبدیل جملات ساخته شده با این افعال، یک ضمیر غیر شخصی یا غیر شخصی که عموماً ضمیر ایت هست رو به صورت مفعول به جمله اضافه میکنیم و بعد اون رو مجهول میکنیم. به مثال توجه بکنید. People say that this corner is an accident black spot. People say that this corner is an accident black spot. مردم میگن که این گوشه یک نقطه خطرناک تصادفاته. Black spot به معنی یه جایی که اتفاقات بعدی توش میافته. Alright? Accident black spot نقطه خطرناک تصادفات. People say مردم میگوین. حالا میخوام اینو مجهولش بکنم. مردم میگوین یه مقدار برای ما ناآشناست. مهم نیست که چه کسی میگه. میگه این جمله رو. مهم اینه که گفته میشه اینطوری. پس یه ضمیر فاعلی ایت میذاریم که غیر شخصی اول جمله و بعد فعل سی رو که در زمان حال ساده هست مجهول میکنیم. It is said that و بعد بقیه جمله. این نوع جملات خیلی خیلی کامن هستن. It is said that
This corner is an accident black spot. فارسیش میشه اینطور گفته میشه که یا اینجور میگن که این گوشه نقطه خطرناک تصادفاته. خیلی پرکاربرد هست. It is said that. It is believed that. It is assumed that. It is suggested that. و خیلی در به خصوص باز لکچرها، سخنرانیها، مقالات علمی، نامه های رسمی و اداری ازش استفاده میشه. زمانی که گوینده برای ما آشنا نیست، مثلا میگی مردم اینجوری میگن، باور عموم بر اینه، ما از it is said that, it is believed that, it is thought that و غیره در زمان حال ساده استفاده میکنیم. گاهی هم در زمان گذشته ساده، مثلا میگیم در گذشته اینطور باور این بوده که و بقیه جمله رو مینویسیم. پس اگه جمله شما مفعول نداشته باشه هم باز این امکان وجود داره زمانی که راجع به بیان افکار و اندیشه و نظر صحبت میکنید بتونید اون جمله رو به طور کلی مجهول بکنید و در حالت مجهول بنویسیدش. خب این در حقیقت پایان مطالب پایانی درس ما بود که از جلسه پیش باقی مونده بودش و ما این جلسه کاملش کردیم، موضوع پسیو رو. خب طبق روال هر برنامه ما براتون سعی میکنیم یک هر در هر جلسه حداقل یک نکته محاوره‌ای و دستوری در این حال بیاریم و این جلسه هم براتون همچین مطلبی رو آماده کردیم. اگه اجازه بدین قبل از اینکه به مکالمه‌مون در مطب پزشک و داستانمون با پسیو وایس برسیم و ایدیم های این جلسه رو ببینیم، به این دو جمله که یکیش غلط و یکیش صحیح هستم نگاهی بندازیم. جمله غلط رو نگاه بکنید. Although it was raining, but we had the picnic. ما در اینجا although داریم. Although به معنی اگرچه هست. اگرچه باران میبارید، ما به پیکنیک رفتیم یا یه پیکنیک داشتیم. Okay؟ در جملاتی که با although شروع میشن، در زبان فارسی البته ما میگیم اگرچه باران میبارید ولی ما به پیکنیک رفتیم، ولی در زبان انگلیسی استفاده از but غلطه. پس شما هر وقت در جمله از although استفاده کردید دیگه احتیاجی نیست که قسمت دوم جمله رو با but بیارید. اون معنی اگرچه در کل جمله وجود داره. پس اگرچه باران میبارید ما به پیکنیک رفتیم یا پیکنیک داشتیم. پس جمله صحیح این هستش که although it was raining we had a picnic. ما پیکنیک داشتیم یا به پیکنیک رفتیم. پس این نکته خیلی مهمیه، چون although خیلی استفاده میشه و خیلی کامن هستش. وقتی از although استفاده میکنید دیگه لزومی نداره که بعدش but رو بیارین، چون که معنای اگرچه در کل جمله مستتر هست. اما داستان کوتاهی با هم بخونیم در رابطه با جملات پسیو که در اونها جملات مجهول هم وجود داره در کنار جملات معلوم. داستان ساده هست، سریع از روش رد میشیم، فقط به قسمت‌های مجهولش اشاره میکنیم و یا اگر لغت جدیدی داره. Now Lisa is invited to join them. این داستان بقیه داستانی که ما جلسه پیش با هم دیگه دیدیم. اگر خاطرتون باشه مادری به خونه میره و میبینه که بچه‌هاش دارن بازی میکنن و ایمپرس میشه. Now Lisa is invited to join them. Is invited جمله پسیو در حال ساده. Yes, mommy, come and join us. Amy and Ben shout. So Amy and Ben are joined by Lisa. جمله پسیو در حال ساده. They run and play. This game is enjoyed very much by all of them. جمله پسیو باز هم در حال ساده. با معرفی فاعل در آخر جمله با preposition by all of them. Amy kisses Ben. یعنی ایمی بن رو میبوسه. بن کیسز ایمی. Then Lisa's kiss too. باز هم جمله مجهول. تقریبا همه جملات مجهول در اینجا در حال ساده هستن. Now Lisa wants to rest. Rest به معنی استراحت کردن. So she goes into her bedroom. But there are many things on her bed. They are moved by the kids. یعنی اونها توسط بچه ها جا به جا شده اند. جمله مجهول. A blanket is needed and Lisa receives it. Blanket به معنی پتو. یک پتو مورد نیازه و
لیزا اون رو میگیره، به لیزا میرسه اون پتو، میرسونم به دست پتو، لیزا پتو رو. She now sleeps in her bed. Amy and Ben are at home, so they are protected by their loving mother. They are protected. جمله پسیو در حال ساده. But wait, what is that terrible mess? مس به معنی آشفتگی و به هم ریختگی. Terrible mess یعنی یک آشفتگی خیلی وحشتناک. Terrible وحشتناک. Oh no, the big and expensive table is smashed. Smashed یعنی خود شدن، خراب شدن، داغون شدن، خود شدن بیشتر. باز هم جمله پسیو. Well, the table was not so protected. جمله پسیو در گذشته ساده. Was protected یا was not protected. Okay? در حالت منفی جملات پسیو شما کافیه فقط به شکل خیلی ساده not رو بعد از فعل کمکیتون که همون فعل to be مون هست قرار بدید. در اون صورت ما خیلی ساده جمله مجهول رو در زمانه در همون زمان ولی به صورت منفی خواهیم داشت. خب این هم از یک مثال برای اینکه جملات پسیو رو در کانتکست ببینید، اما اجازه بدید دیالوگ هامون رو در مطب پزشک دنبال بکنیم. چون درس ما کوتاه‌تر بود امروز دیالوگ های طولانی تری رو براتون در نظر گرفتیم و بعد هم سراغ ایدیم هایی که براتون آماده شده خواهیم رفت. خب جملات جملاتی هستن که در مطب پزشک بین شما و پزشکتون ممکنه که اتفاق بیافتن. Are you allergic to penicillin? Allergic to یعنی حساسیت داشتن به چیزی. میتونه حساسیت غذایی باشه یا حساسیت دارویی. Allergic to. I will give you an injection to dull the pain. I will give you an injection. یعنی یک آمپول به شما تزریق میشه. To dull the pain. تا دردتون کم بشه. Dull کردن یعنی کم کردن. در اینجا dull به یک فعله. یعنی درد رو کاهش میده. کم میکنه. Dull the pain. I have to clean your wound with antiseptic. I have to clean your wound with antiseptic. Wound به معنی زخم. Antiseptic به معنی ماده ضد عفونی کننده. میتونید کلمات جدید رو دوستان قلم و کاغذی داشته باشید و اینها رو یادداشت بکنید. پس wound به معنی زخم، antiseptic به معنی داروی ضد عفونی، ماده ضد عفونی کننده و dull هم در اینجا فعل به معنی کم کردن، مثلا در اینجا pain. Allergic هم به معنی حساسیت داشتن. It may sting a little. Sting. سوزش. ممکنه کمی بسوزه. Sting پس به معنی سوزش هست. Now I have to put a bandage on it. I have to put a bandage on it. یعنی باید اون رو باند پیچی کنم. Bandage به معنی باند پیچی کردن هستش. Okay؟ پس کلمات جدیدی مثل allergic to, antiseptic, wound, bondage, dull the pain رو در این سلاید با هم دیگه دیدیم. اما در سلاید بعدی ادامه مکالمه. The doctor has put me on a course of antibiotics. The doctor has put me on a course of antibiotics. یعنی دکتر یک دوره آنتیبیوتیک رو برام تجویز کرده. کورس به معنی دوره و آنتیبیوتیک هم کلمی هست که در فارسی هم استفاده میشه. و اصطلاحی هست put me on a course. یعنی من رو روی یک دوره گذاشته، برام تجویز کرده. The doctor told me to bathe my eyes twice a day. Bathe my eyes. یعنی شستشو دادن چشم. Twice به معنی دو مرتبه در مثلا a day روز هست. So the doctor told me to bathe my eyes twice a day. دکتر بهم گفت دو بار در روز چشمام رو شستشو بدم. The doctor checked up on his patient's records. Patient's records سوابق بیمار هست. Checked up بررسی کردن. The doctor checked up on his patient's records. یعنی دکتر سوابق بیمارش رو بررسی کرد. The doctor told me to cut down on my smoking. Cut down کردن چیزی به معنی کاهش دادن و کم کردنشه. مثلا cut down on your fried ups. یعنی اون چیزهایی که فرای میکنید، سرخ میکنید و مصرف میکنید و کاهش بدید. Okay? Cut down on my smoking. یعنی باید سیگار کشیدنم رو کاهش بدم، کم بکنم. He said smoking and a high cholesterol level are the main causes of heart disease. پس high cholesterol level یعنی
در یعنی لول بالای کلسترول و causes of heart disease یعنی دلایل اصلی بیماری های قلبی. Heart diseases. Heart به معنای قلب هستش. Okay? H-E-A-R-T ولی heart تلفظ میشه. Alright? و در انتهای مکالمه The doctor made out یا The doctor wrote a prescription for me. دکتر برام نسخه نوشت. According to my doctor, I'm 8 kilos overweight. Overweight به معنای اضافه وزن داشتن هستش. یعنی بر اساس اون چیزی که دکترم گفته من 8 کیلو اضافه وزن دارم. کلمه درست و مناسبی که برای یک شخصی که اضافه وزن داره به کار میبریم در انگلیسی overweight و متضادش underweight هستش. Okay? یعنی خیلی مؤدبانه نیست که به کسی بگیم شما fat هستید. میگیم شما overweight یا underweight هستید. Okay? My doctor says I should go on the pill. یعنی باید قرص بخورم. دکترم میگه که باید قرص مصرف بکنم. I should go on the pill. To go on the pill یعنی باید دارو و قرص مصرف بکنم. The doctor referred me to a psychiatrist. Psychiatrist به معنای روان پزشک. Okay? پزشکی که دارو نسخه مینویسه. نسخه هم براتون مینویسه در این حال. و با psychiatrist با psychologist فرق میکنه. و refer هم به معنای این که کسی رو نزد پزشک دیگه فرستادن. So the doctor referred me to a psychiatrist. یعنی پزشکم من رو به یک psychiatrist فرستاد. و بقیه مکالمه. What did the doctor prescribe for your cough? دکتر برای سرفه چی تجویز کرد؟ ما کلمه prescribe و cough رو هر دو در جلسات قبلی داشتیم. Prescribe به معنای تجویز کردن، cough به معنای سرفه کردن. The doctor gave me a penicillin injection. Penicillin injection. یعنی فارسی شما میگیم دکتر به من یک پنیسیلین زد. در انگلیسی میگیم gave me a penicillin injection. They will inject you with morphine soon. یعنی به زودی بهت مورفین میزنن. باز هم اینجکشن به معنی تزریقات. This drug should only be taken under the supervision of a doctor. This drug should only be taken, نگاه بفرمی به جمله پسیف, should فعل مودال, only که اصلا ادورب بهش فکر نکنید, ادجکتیو ولی میتونه حذف بشه بهش فکر نکنید بزنیش کنار. This drug should be taken. Should بزاف, یعنی مودال ورب ما, به اضافه بی به اضافه پاس پارتیسیپل فعل take که taken هست. This drug should only be taken under the supervision. Supervision یعنی تحت نظر, نظارت, تحت نظر یک پزشک. یعنی این دارو باید حتما تحت نظر یک پزشک یا بهتر که تحت نظر یک پزشک مصرف بشه. Should only be taken under the supervision of a doctor. Okay? خب امیدوارم براتون مفید بوده باشه. اما پنج ایدیومی که هر جلسه قرار هست با همونها رو بررسی بکنیم, ببینیم ایدیوم هایی که امروز براتون انتخاب کردیم رو در سلایدی که ملاحظه می فرمایید. ایدیوم اول all of a sudden به معنی یک دفعه, ناگهانی. مثال all of a sudden he quit his job and left. Quit به معنی ترک کردن, رها کردن. هم گذشتش و هم پاس پارتیسیپلش quit هست. یعنی یک دفعه کارش رو ول کرد و رفت. لفتم که گذشته فعل leave به معنی ترک کردن. پس all of a sudden به معنی یک دفعه, ناگهانی. All the same. یعنی چیزی فرقی نداره براتون. یکسانه. فرق نداشتن. It's all the same to me. Let's go by bus. یعنی برای من فرقی نمی کنه. پس بیا با اتوبوس بریم. Okay? It's all the same to me. پس all the same بودن یعنی براتون فرقی نمی کنه. یکسانه. As a rule, طبق معمول, طبق عادت همیشگی. As a rule, he goes for a walk after dinner. یعنی طبق معمول همیشگیش بعد از شام میره قدم میزنه. پس as a rule به معنای طبق عادت هم هست. نه لزوما قانون. و ایدیم چهارم, be about to do something. معادل عبارت نزدیک بود یه کاری رو انجام بدم, نزدیک بود یه اتفاق بیفته. I was about to have an accident last night. یعنی دیشب نزدیک بود که یک تصادف داشته باشم. دقت بکنید که فعل to be رو صرف میکنیم. I was about to have an accident last night. نزدیک بود که دیشب تصادفی داشته باشم. Alright. و آخرین
ایدیومی که امروز براتون آماده شده رو ببینیم با هم. Be in good shape. روی فرم بودن. He exercises regularly. یعنی اون آدم مرتب ورزش میکنه. And he is in good shape. و هیکلش روی فرمه. پس to be in good shape یعنی روی فرم بودن. رو فرم بودن. هیکل خوبی داشتن و متناسب بودن. خب دوستان، این از جلسه امروز و درس امروز. امیدوار هستیم که براتون مفید بوده باشه و تونسته باشیم روشن بکنیم قضیه جملات پسیو و جملات مجهول این جلسه و جلسه گذشته که داشتیم. با ما در تماس باشید اگر سوالی دارید یا اگر میخواین که مطلب آموزشی خاصی تدریس بشه در این کلاس هایی که داریم، در این جلساتی که داریم در مورد زبان انگلیسی، حتما به ما بگید و ما سعی میکنیم اونها رو در مطالب درسیمون حتما بیاریم. ممنون هستیم از اینکه برنامه های ما رو همیشه در فیسبوک دنبال میکنید. شما میتونید در یوتیوب سابسکرایبر ما باشید و برنامه ها رو اونجا هم ببینید. همچنین با عضو کانال تلگرام ما شدن میتونید به صورت لحظه از برنامه های ما آگاهی پیدا بکنید. و همیشه هم میتونید دوستان با دنبال کردن وبسایت ما به آدرس amgtelevision.com به آرشیو برنامه های ما سر بزنید و برنامه هایی که میس کردید رو اونجا ملاحظه بکنید. جا داره که در انتهای برنامه باستم تشکر بکنم از اسپانسر محترم برنامه، ماهنامه فرهنگی خردمند. وقتتون بخیر دوستان، خدا نگهدار.